آوریل سال 2003 میلادی، آرون رالستون دست راستش رو زیر یک تخت سنگ عظیم نیمتونی در دره بلوجان ایالت یوتا گرفتار کرد، جایی که در وسط ناکجا آباده. با ما ببین، با ما باش، در هر لحظه، در هر ماجرا. آرون کاملاً تنها بود، بدون تلفن، بدون رادیو و تقریباً هیچ غذا یا تجهیزاتی هم نداشت و حتی بدتر از همه این که هیچ کس نمیدونست که آرون اونجاست. در حالی که گیر افتاده بود، به شدت مجروح شده و در معرض آب و هوای سخت و بیرحم بیابان قرار داشت. اگه همون شب از سرمازدگی نمی‌مرد، طی چند روز آینده از کم آبی، گرسنگی یا عفونت جونش رو از دست میداد. زمانش در حال تمام شدن بود. آرون برخلاف تمام غرایز حفظ زندگی عمل کرد و کاری غیرقابل تصور انجام داد. در سال 2010 میلادی فیلمساز افسانه‌ای بریتانیایی دنی بویل تصمیم گرفت داستان آرون رو با فیلمی که برنده اسکار بود به نام 127 ساعت به پرده سینما بیاره. با وجود موفقیت جهانی این فیلم، برخی از واقعیت‌های تجربه آرون در این فیلم تغییر داده شده بود. تمام رازهایی که در فیلم 127 ساعت گنجانده نشده بودند رو فاش می‌کنم تا شما واقعیت ماجرای 127 ساعتی که آرون در بیابان گرفتار شده بود رو بدونید. در صبح روزی که این تجربه هولناک برای آرون آغاز شد، قرار بود با چند تا از دوستاش به کوهنوردی بره، اما اونها در آخرین لحظه کنسل کردن. بنابراین تصمیم گرفت به طور ناگهانی به بیابان بره. فکر میکرد که این فقط یک سفر کوتاه خواهد بود. بنابراین مقدار زیادی آب یا غذا با خودش نبرد. آرون دقیقاً نمیدونست کدوم نقطه از بیابان میره. بنابراین برای هم اتاقی‌هاش یادداشتی گذاشت و نوشت یوتا. وقتی به اونجا رسید، به 2 کوهنورد گمشده برخورد. اینجا جاییه که واقعیت و فیلم از هم جدا میشن. آرون به یاد میاره که به 2 زن کمک کرد راه خودشون رو پیدا کنن و به اونها تکنیک‌های پایه صخره‌نوردی رو نشون داد. اما هرگز با اون 2 زن شنا نکرد و اون 2 زن هم اون رو به مهمانی اون شب دعوت نکردن. آرون حدود 11 کیلومتر در مسیر پیاده‌روی خودش پیش رفته بود که به شکافی زیبا با عرض تقریبی 1 متر برخورد کرد. اون تصمیم گرفت به داخل اون شکاف بره، اما تخت سنگ گرد مسیر اون رو مسدود کرده بود. آرون فکر کرد که میتونه از اون تخت سنگ برای تحمل وزنش هنگام پایین اومدن استفاده کنه. اون به تخت سنگ ضربه‌ای زد تا ثباتش رو بسنجه. به نظر میرسید که محکمه. اما به محض اینکه اون رو گرفت، تخت سنگ شل شد و اون رو به پایین پرتاب کرد. درد وحشتناکی داشت. توی فیلم آرون با تعجب به دست گرفتارش نگاه میکنه و آرامشش رو حفظ میکنه، اما در واقعیت اعتراف میکنه که به شدت عصبانی شده بود و تقریباً 1 ساعت با الفاظ رکیک فریاد میزد. آرون احساس خستگی و کم آبی شدید داشت. کیسه آب 3 لیتری آرون تموم شده بود، اما هنوز 1 بطری 1 لیتری توی کوله پشتیش داشت. شروع به ارزیابی تجهیزاتش کرد. اولین فکری که به ذهنش رسید این بود که از چاقوی موجود توی ابزار چند کارش استفاده کنه تا تخت سنگ رو تراش بده. اما پس از چندین ساعت تلاش متوجه شد که این کار بیفایده است. آرون گرفتار شده بود و با خطر اطلاع به قانقاری‌ها، گرسنگی و حتی احتمال غرق شدن در سیلاب ناگهانی روبرو بود. همون شب برای اولین بار این ایده به ذهنش خطور کرد. شاید مجبور بشه دستش رو قطع کنه. هرچند آرون شدیداً در برابر این فکر مقاومت می‌کرد، اما یک نگرانی قوی‌تر وجود داشت. پاهاش خسته و فرسوده شده بودن و نیاز داشت تا هرچه بیشتر انرژی خودش رو حفظ کنه. طبق فیلم آرون توهمی رو تجربه میکنه که توی اون تصور میکنه توی مهمونی حضور داره که 2 دختر کوهنورد آرون رو به اون مهمونی دعوت کرده بودن. اما واقعیت تلخ این بود که اون شب در حال فکر کردن به بهترین راه برای پایان دادن به زندگیش بود. خوشبختانه به سرعت از این حالت خارج شد و تمرکز خودش رو بر زنده موندن معطوف کرد.
شروع به کار کرد و تلاش کرد تا یک سیستم قرقره‌ای با طناب‌های کوهنوردیش بازسازی کنه. این سیستم کار کرد، اما طناب‌ها کشش لازم برای جابجایی تخت سنگ رو نداشتن و خودش هم نیروی کافی نداشت. پس از ساعت‌ها تلاش بی‌ثمر به طور جدی به قطع کردن دستش فکر کرد، اما نمیتونست خودش رو برای انجام اون قانع کنه. همونطور که توی این فیلم نشون داده شده، این همون روزی بود که آرون پیام خداحافظی خودش رو ضبط کرد. روز بعد آرون با استفاده از بخشی از عایق نئوپرنی کملبک خودش یک شریان بند بداهه ساخت. تلاش کرد که پوست خودش رو ببره، اما تیغه چاقو به اندازه کافی تیز نبود. تا این زمان فقط 150 میلی لیتر آب براش باقی مونده بود. بنابراین تصمیم گرفت ادرارش رو در کیسه کملبک ذخیره کنه تا در صورت نیاز بعداً از اون استفاده کنه. نوشیدن ادرار میتونه خطرناک باشه. ممکنه نارسایی کلیه منجر بشه و مرگ دردناکتری رو رقم بزنه. توی فیلم آرون اون روز توهم یک سیل ناگهانی رو تجربه میکنه. تو این صحنه خوشحالی آرون از دریافت آب باران به سرعت با ترس غرق شدن تحت شعاع قرار میگیره. آرون در نهایت از قدرت آب استفاده میکنه تا تخت سنگ رو بلند کنه و خودش رو آزاد کنه. اما در واقعیت آرون هیچگاه چنین توهمی نداشت و با سیل ناگهانی روبرو نشد. در فیلم 127 ساعت آرون از دوربینش برای ضبط بخش‌هایی از یک برنامه رادیویی ساختگی استفاده میکنه تا ذهنش رو مشغول نگه داره. اما در واقعیت آرون از دوربین خودش برای ضبط پیام‌هایی برای خانواده‌اش استفاده میکنه. همونطور که اون بعداً فاش کرد، چیزی که به اون انگیزه ادامه دادن میداد فکر کردن به خانواده‌اش بود. پدر و مادرش و خواهرش سونیا. آرون نوارهای ضبط شده‌اش رو تنها به مادرش نشون داد و اطمینان داد که اونها هرگز عمومی نمیشن. به طرز شگفت‌انگیزی متوجه شد که درد زیادی احساس نمیکنه. بنابراین با چاقو به کندن ادامه داد تا به استخونش رسید و لرزش اون رو احساس کرد. اما مجبور شد این کار رو متوقف کنه. اون از آب محروم بود و انرژیش رو از دست میداد. از 24 ساعت بدون آب و هنوز توانایی این رو نداشت که تصمیم نهایی برای قطع کردن دستش رو بگیره. آرون وصیت‌نامه‌اش رو ضبط کرد. همون شب پیش بینی کرد که روز بعد میمیره. بنابراین سنگ قبرش رو روی دیوار حک کرد و تلاش کرد کمی بخوابه. همونطور که توی فیلم نشون داده شده، آرون توهم پسر بچه‌ای رو تجربه کرد که با اون بازی میکنه. توی این رویا دست راستش قطع شده بود، اما خوشحال بود که اون کودک رو روی دست چپش حمل میکنه. اون حس میکرد اون پسر بچه پسر آیندهشه. توی این لحظه اون میدونست که زنده میمونه. صبح روز بعد هیجان ناشی از توهم از بین رفته بود و اون بار دیگه به این فکر افتاد که مرگش حتمیه. به طور اتفاقی با تیغه چاقو به انگشت شست دست راستش سایید و متوجه شد که پوستش به راحتی جدا میشه، مثل کره‌ای که با چاقو بریده میشه. دستش به یک جسد تبدیل شده بود. با احساس انزجار شروع به تکون دادن شدید بدنش کرد. اون میتونست استخونهاش رو بشکنه و از طریق پوست اونها رو ببره. با استفاده از نیروی گشتاور دست گرفتارش بدنش رو به گونه‌ای پیچ و تاب داد تا استخوان‌های ساعدش شکست. باور کنید یا نه، اون توی این لحظه توی خوشحالی غرق شده بود. آرون حتی اصرار داشت که دنی بویل صحنه‌ای که لبخند میزنه رو توی فیلم نشون بده. با استفاده از لوله کملبک به عنوان شریان بند، چاقو رو برداشت و شروع به بریدن گوشتش کرد. آرون تخمین زده بود که حدود 10 ساعت طول میکشه تا کمک پیدا کنه. بنابراین به راه افتاد. با وجود کم آبی، خستگی شدید و خونریزی، همچنان موفق شد از یک دیوار 20 متری پایین بیاد و تقریباً 10 کیلومتر پیاده روی کنه. به طور معجزه‌آسا در دوردست خانواده‌ای از گردشگران هلندی رو دید و با فریاد توجه اونها رو به خودش جلب کرد. خوشبختانه یک تیم نجات از قبل در حال جستجو در منطقه برای یافتن آرون بود. مادر آرون قبلاً به پلیس اطلاع داده بود که آرون گم شده. پلیس‌ها کارت اعتباری اون رو در یک فروشگاه نزدیک دره بلوجان ردیابی کرده بودند. سرانجام 4 ساعت پس از قطع
دستش آرون به درمان پزشکی ضروری که به شدت به اون احتیاج داشت رسید. با وجود شجاعت، دلیری و استقامت فوق‌العاده آرون، ورود به طبیعت وحشی شوخی بردار نیست. ضروریه که با راهنمایان با تجربه برید. تجهیزات مناسب رو همراه داشته باشید و همیشه از مکانتون دیگران اطلاع بدید. آرون زندگی کرد تا رویای پسرش به واقعیت بپیونده. حالا آرون پدری خوشحال، نویسنده پرفروش و سخنران عمومیه. آرون هنوز هم به کاوش در طبیعت علاقه داره، اما حالا با احتیاط بیشتر این کار رو انجام میده. متاسفانه همه ماجراجویان موفق به بازگشت و به اشتراک گذاری داستانهاشون نمیشن. در سال 2021 میلادی کاوشگران غار به عمیق‌ترین غار روی زمین وارد شدن و با منظره دلخراش روبرو شدن. بدنی بیجان که به طناب‌ها آویزون بود و هیچ توضیحی درباره چگونگی رسیدن این بدن به اونجا وجود نداشت. میخواید داستان کاملش رو ببینید و بشنوید؟ اینجا توی لنز پلاس ببینید. لنز پلاس، سفری بی پایان به دنیای حقیقت، به عمق داستان.